वो मालूम नहीं सर. दोस्ता अस्सलाम वालेकुम. اینی جوان که است محمد شاه نام داره از طبقوسی جاغوریه. گردهشی تکلیف داشته بوده به 2018 در راولپنڈی در جنا اسپیتال آبیشی گرده ده قوما یک دفعه میرم فکر کنه اما آبایی تا که دم در بلدی آدم خود قربان نه از یک چیز دریغ نه نگه اینی آبیشی گرده خود ده بوده بس دوران طالبان از روزگار مزگار چون که اون نوکریا خراب شد دیگه اما دوایی خوری ادامه داده نتونسته اینال دوباره در مشکلات گرفتار شده باز لالهش که است خدا اورم خیر بیده و همون یک مسئله را ما قابل دیشم گفتم نه که همون برار کی بلده برار قربانی ندیا و زمو برار آدم دستار خدا یا مرچیز کنه نه دیگه اینی شکر لالهش گرده خور میدیا دیگه فیلال ما مصرف دوایی خور نداره دیگه ما بس تلفن نمبر خورا همیشه وری میدم شماره این میرا مقدر دیر دوایی مزیرا کومکشن کی لالهشی بایا گرده مردهشی اردوشی تیزشن خدا کنه کی سر بخوره انشالله باز یک جوانی کی خودش از مقدار بهتر مفهمن که باید زندگی زی بچاوشنا نلغیشی یک دنه زوجات داره خاطو داره دیگه خدا من دلم تمام شما رو خیر بیده سلامت باشی.